خوش برگشتید به قسمت دوم ولاگ قبرس. اولین مقصد ما قلب تاریخی شهر فاماگوستاست، جایی که یکی از زیباترین بناهای گوتیک شرق مدیترانه قرار دارد، کلیسای سنت نیکولاس که امروزه با نام مسجد لالا مصطفی پاشا شناخته میشه. این شاهکار معماری بین سالهای 1300 تا 1326 میلادی توسط خاندان لوزینیان ساخته شد. جالب بدونید اینجا فقط یک کلیسای معمولی نبوده، بلکه محل رسمی تاجگذاری پادشاهان قبرس به عنوان پادشاه اورشلیم هم بوده. وقتی روبروی این بنا میستی، اون نمای با شکوه با اتاق‌های نوک‌تیز و پنجره‌های بزرگ آدم و یاد کلیسای نوتردام پاریس میندازه. اما سرنوشت این بنا بعد از فتح فاماگوستا در سال 1571 تغییر میکنه. عثمانی‌ها این کلیسا رو به مسجد تبدیل میکنن. تمام نقش‌ها و شمایل‌های مسیحی رو برمی‌دارن. یک محراب اسلامی میذارن و یک مناره هم به ساز اضافه میکنن. از اون زمان تا امروز این مکان به عنوان یک مسجد فعال استفاده میشه. در ورودی مسجد یک درخت انجیر باستانی هست که گفته میشه همزمان با ساخت بنا کاشته شده و بیش از 7 قرن عمر. قدم زدن در این محوطه حس عجیبی داره، انگار داری تاریخو ورق میزنی. اینجا فقط یک ساختمون نیست، یک داستان زنده است، داستان تلاقی دو فرهنگ، دو دین که قرن‌هاست کنار هم ایستادن. صبح همگیتون بخیر باشه. یه روز دیگه از قبرس. الان داریم میریم یه بافت قدیمی، یه اسکله قدیمی رو اینجا ببینیم و بعد یه چرخی تو این قسمت جزیره میزنیم با هم. بس با ما باشید. حالا رسیدیم به قلعه کایرونیا. این قلعه یه بنای تاریخی کنار دریاست که قدمتش برمیگرده به دوران بیزانس، یعنی بیشتر از 1000 سال پیش. طی این مدت صلیبیون، ونیزی‌ها و عثمانی‌ها هم روش کار کردن و اونو قوی‌ترش کردن. قلعه بیشتر به عنوان یه دژ نظامی و محل زندگی حاکمان منطقه استفاده می‌شد. داخل قلعه موزه‌ایه که یک کشتی باستانی مربوط به 2500 سال پیش رو توش نگه می‌دارن. معماری قلعه با دیوارهای سنگی ضخیم و برج‌های دیده‌بانی نشون میده چقدر اون زمان امنیت براشون مهم بوده. از بالای قلعه میشه منظر عالی از دریا و بندر گیرنه رو دید. با من همراه باشید تا بیشتر این قلعه رو ببینیم و دربارش حرف بزنیم. همینجوری که الان داره تو تصویر می‌بینید، اینجا بام همون قلعه‌ای که نشونتون دادم و یه نمای کامل از اینجا، چون شهر پشت من هستش. اگه دقت کنید اون بندر قدیمی که نشون دادم تو تصویر دیده میشه. موزه کشتی غرق شده در قلعه کایرونیا یک کشتی باستانی متعلق به قرن 4 پیش از میلاد در خودش جا داده. کشتی که زمانی در آب‌های مدیترانه‌ای سفر می‌کرده و امروز داستانی از دنیای باستان رو روایت می‌کنه. این کشتی تجاری یونانی در سال 1969 توسط باستانشناسان آمریکایی کشف شده. قدمت اون بیش از 2300 سال پیشه و اینکه 75% بدنه کشتی به طرز خارق‌العاده‌ای در زیر شن و ماسه حفظ شده و شرایط نسبتاً مناسبی رو داره. در بازدید از این موزه میشه از نزدیک کوزه‌ها و ظروف آشپزخونه و سایر اشیای به جا مانده از اون دوران مشاهده کرد. همچنین داستان‌های جذاب کشتی، اطلاعاتی درباره مسیرهای تجاری باستان، تصاویری از مراحل کشف و نجات این کشتی نیز در موزه به نمایش گذاشته شده. بندر کایرونیا یکی از بنادر قدیمی معروف قبرس شمالیه که از قدیم محل رفت آمد کشتی‌ها و کالاها بوده. الان هم یه جای پرطرفدار واسه گردشگر است. کنار اسکله قایق‌های کوچیک و بزرگ رو میشه دید که فضای خوبی ایجاد کرده. تو بندر کلی کافه و رستوران هست که میشه کنار دریا بشینی و غذای دریایی تازه بخوری. اگه خواستی یه جای آروم و البته تاریخی واسه قدم زدن داشته باشی، این بندر گزینه خوبیه. جواهرسازی تو منطقه صنعتی تو قبرس. اینجا جواهر میسازن که فیلمشو گرفتم، بعد بهتون نشون میدم. الان ما میخوام بریم یه قسمت دیگه که متاسفانه نمیشه فیلم برداری کرد، فیلم برداری ممنوعه.
تعریف می‌کنم براتون. این جواهرسازی بیشتر تمرکزش رو تانزانیته. تانزانیت سنگیه که رنگ آبی بنفش مایل به بنفش داره، خیلی چشم نواز و کمیابه، واسه همین ارزشمنده. این سنگ نزدیکی کوههای کلیمانجارو در تانزانیا پیدا میشه، واسه همین اسمشو گذاشتن تانزانی. از لحاظ کیفیت و قشنگی هم کیفیتش بالاست هم قشنگه کارای این جواهرسازی که متأسفانه نذاشتن فیلم برداری کنیم، ولی از لحاظ قیمت باید گفتش که قیمتش خیلی بالاست. شاید همون جنسو بشه بیرون با 1/3 قیمت اینجا پیدا کنه. اومدیم که یه آثار باستانی دیگه، یه آثار باقی مونده از یک کلیسا رو ببینیم. واقعا هم خیلی سخت بود. کلی پیاده اومدیم تا بالا. صومعه بوداپست در قلب روستای بوداپست قرار داره. این صومعه در ابتدا محل اقامت اسقف گیرنه بوده و پس از سقوط اورشلیم در سال 1187 میلادی راهبان کلیسای مقبره مقدس به قبرس میان و در این مکان مستقر میشن. صومعه بعدها توسط خاندان لوزنیان بنیان گذاشته میشه و اسمش رو صومعه مریم مقدس میذارن. در قرون بعدی راهبان سفیدپوش جایگزین اونها میشن و به همین دلیل به صومعه سفید معروف میشه. بخش اصلی ساختمان کنونی در زمان پادشاه هیوس سوم در قرن 13 ساخته شده و ایوان‌ها و سالن غذاخوری در دوران هیو چهارم بهش اضافه میشه. صومعه در طول تاریخ بارها مورد حمله و آسیب قرار میگیره، از جمله توسط جنوایی‌ها، تغییرات ونیزی‌ها و عثمانی‌ها، حتی در دوران استعمار بریتانیایی‌ها که به عنوان بیمارستانش استفاده می‌کردند. امروزه کلیسای اصلی قرن 13 سالم‌ترین بخش مجموعه است و به خاطر آکوستیک بی‌نظیر این سالن هر ساله فستیوال موسیقی در اون برگزار میشه. صبحتون بخیر. یه روز دیگه با ما در قبرس. در شمال قبرس 3 قلعه تاریخی مهم وجود داره که قلعه سنت هیلاریون به عنوان یکی از بهترین و سالمترین نمونه‌های به‌جامانده از این قلعه‌ها شناخته میشه. این قلعه در ارتفاع 732 متری از سطح دریا بالای رشته کوه گیرنه قرار داره. از ابتدا به عنوان یک صومعه و کلیسا ساخته شده بود، اما به مرور زمان به دلایل دفاعی تقویت و تبدیل به یک قلعه نظامی میشه. در دوران قرون وسطی به خصوص در زمان حکومت ونیزی‌ها و بیزانس‌ها این قلعه نقش مهمی در دفاع از منطقه داشته. قلعه شامل بخش پایینی، میانی و بالایی که هر کدوم دارای دیوارها و برج‌ها و راهروهای خاص خود هستند. بخشی که در اون اسب‌ها رو نگه می‌داشتن و شمشیر می‌ساختن توسط سربازها. بخش میانی که بخشی بوده که شامل کاخ سلطنتی، کلیسا، آب انبار و آشپزخونه می‌شده و بخش بالایی که جانپناه بوده برای دفاع از قلعه. یکی از داستان‌های مشهور درباره این قلعه افسانه عشق یک شاهزاده به یک دختر ساده روستاییه که گفته میشه روح اونها هنوز در قلعه حضور داره. همین داستانا باعث شده این قلعه جذابیت خاصی برای گردشگران پیدا کنه و میگن که همین داستان الهام بخش کارتون زیبایی خفته بوده. ما اومدیم قلعه سنت هیلاریون. این قلعه اول به عنوان یه زندان استفاده میشد ازش، بعداً ارتقاش دادن به عنوان کلیسا استفاده میکردن، بعداً دیدن یه نقطه استراتژیکه، گفتن که خب از این مکان با عنوان قلعه استفاده کنیم که مشرف به دریا، همونجوری که پشت سر من میبینیم، و مشرف به جاده های این ور که حالا البته اون موقع جاده آسفالته نبوده، ولی که مشرف دشت اینجا هستش. اینجا بلندترین قله این کوههای منطقه است. نشسته بودم خستگی در کنم، 2 خانم آلمانی اومدن، یکیشون جلوتر بود یکی دیگه‌شون عقب‌تر. بعدش رد شد رفت تا این قسمتی که اینجا بلیط میفروشن. بعد به من گفتش که به انگلیسی گفتش که توالت کجاست؟ گفتم که نمیدونم، منم خودم توریستم. بعد خانم پایسریش اومد با آلمانی گفت دستشویی کجاست؟ به آلمانی گفتم نمیدونم. گفتم که اگه چند زبان دیگه هم بپرسی بازم نمیدونم خودم هم توریستم. یه کلمه آلمانی هست اینجور موقع به جای هم خودمون آخسو فاصلهشون همش 5 متر بود. شهر باستانی سولی در ساحل شمال غربی قبرس شمالی قرار داره. این شهر یکی از 10 شهر مهم قبرس بوده
که قدمت اون به حدود قرن ششم پیش از میلاد برمیگرده. موقعیت جغرافیایی سولی با دسترسی مستقیم به دریای مدیترانه اون رو یکی از مراکز مهم تجاری و دریانوردی تبدیل کرده بود. سولی ابتدا تحت تاثیر تمدن یونانی شکل گرفته بود، اما در دوره حکومت رومیان به اوج شکوفای خودش میرسه. در این زمان شهر دارای معابد و بازار و تئاتر بزرگ و سیستم آبرسانی پیشرفته بوده. منابع تاریخی اشاره میکنن که این شهر تا قرن هفتم میلادی فعال بوده، اما حملات اعراب و تغییر مسیرهای تجاری باعث افول این شهر میشه. از مهمترین آثار باقی مونده در سولی میشه به تئاتر رومی با ظرفیت تقریبا 4000 نفر اشاره کرد که هنوز بخشی از اون پابرجاست. همچنین بقایای کلیسای باسیلیکای که در قرن 4 میلادی ساخته شده بوده، با موزاییک‌های زیبایی تزیین شده که این موزاییک‌ها صحنه‌هایی از داستان‌های انجیل و نمادهای مذهبی مسیحی رو به تصویر می‌کشن. از اینجا که می‌بینید یک اینفراستراکچر هست، یه زیرساختی هستش واسه بارانداز، واسه بارگیری کشتی‌ها و اینا استفاده می‌کردن، واسه اسبستوس. حالا دیگه استفاده نمی‌کنه، ولی در کل این یه شهر خیلی قدیمی بوده. اون موقع یه سری خونه‌مونه اینجا بوده و الان دیگه نیستش. پشت این کوه‌ها معدن آسبست بوده که دیگه استفاده نمیشه. و این درختی هم که درخت زیتونی هم که اینجا می‌بینید متعلق به 2 تا 3 هزار سال پیشه. میگن قدیمی ترین درخت زیتونه. خب اینجا که پشت مشاهده میکنید اینجا بازار بوده و حالا خونه ها میگن این پشتا بالای قسمت بالای تپه ها و اون قسمت اون بر بوده. یه قسمت دیگه هم هستش اینجا دوباره که بهتون توضیح دادم راجع به هاربور، راجع به بندری که بوده. میگن که بر اساس مرور زمان زلزله و این داستانهای دیگه بندرشون اون قسمت فسیلیتیاشون، قسمت امکانات بندریشون جلوتر بوده و هی به مرور زمان زلزله اومد و نمیدونم اتفاقات دیگه باعث شده که این شنا بریزه و اون بندره رو، قسمتی که بندر بوده رو یه جوری نابود کنه و اونقدر ارزش نداشته که دیگه اینا دوباره بیان یه لایروبی انجام بدن، یه زیرساختی دوباره درست کنن واسه بندره. دیگه رهاش کردن. قسمتی که بندر بوده اون موقع قسمتی که الان این نخلا هستن. الان بهتون نشون میدم. مکانی که پشت سر من هستش باسیلیکاست. قدمتش برمیگرده به قرن 4 تا 6 بعد از میلاد مسیح. این مکانی بوده که واسه جایی واسه تجارت و بازار و این داستان استفاده می‌شده که موزیکای کفش قدمتش بیشتر از بنا هستش، چون بعداً اومدن بنا رو تغییر کاربری دادن، معبدش کردن و بعد از اونم که مسیحیت اومده اینجا و اینجا رو گرفته و اینجا رو تبدیل کرده بودن به کلیسا. و اینکه یه سری چیزای خاصی اینجا کشف کردم، یه سری مثلا تاج که با برگ تزیین برگ درخت بوده همش از طلا، یه سری کوزه و این داستانا چیزی که پیدا کردن اینجا هم در اثر زلزله بین رفته. از مجموع چیزایی که گفتم اینجا پیدا کردن این اجناس هستش، اینا رو اینجا پیدا کردن. ما بالاخره این درخت رو تنها پیدا کردیم، یعنی بدون بازدید کننده دیگه. خدا رو شکر همسفر ما انقدر فضول هستن که به محض اینکه ماشین پنچر شد همشون دور ماشین جمع شدن و اینجا خلوت که ما بتونیم این تصویر رو برای شما بگیریم. کلیسای پشت سر من اسمش سنت ماماس یا سنت ممس، بستش رو بخونید دیگه، ولی معروف به سنت ماماس. کلیسای سنت ماماس برخلاف برخی کلیساها در فاماگوستا به مسجد تبدیل نشده، همچنین مورد غارت قرار نگرفته و از طرفی هم به عنوان کلیسای فعال بازگشایی نشده. امروزه این مکان یک موزه نامنظم اما نمادینه. این محل مورد احترامه و پس از آرامگاه بارناباس و صومعه سنت آندریاس سومین مکان مقدس برای پیروان کلیسای ارتدوکس یونانی در قبرس به شمار میاد. اعتقاد بر اینه که در این صومعه سنت ماماس در تابوتی که داخل دیوار جاسازی شده
شده دفن شده. در قبرس سنت ماماس رو به عنوان یک زاهد فقیر میشناسن که در غاری نزدیک مورفو زندگی میکرده. بر اساس افسانه‌های محلی، تاکید میکنم افسانه‌های محلی، اون بسیار فقیر بوده و زمانی که مقامات میخواستن مالیات از اون بگیرن ازشون فرار میکنه. سربازان واسه دستگیریش میفرستن، اما در مسیر بازگشت به شهر سنت ماماس شیری رو میبینه که بره‌ای رو شکار کرد. اون از دست سربازا فرار میکنه، بره رو نجات میده، سوار بر شیر میشه و با اون به سمت شهر حرکت میکنه. به خاطر شجاعتش از پرداخت مالیات معاف میشه. اینجا موزه باستانشناسی درست کنار کلیسای سنت ماماس قرار داره. شاید ظاهرش ساده باشه اما داخلش پر از گنجینه‌های تاریخیه، از سفال‌ها و ابزارهای هزار سال پیش گرفته تا سکه‌های قدیمی، مجسمه و موزاییک‌هایی که قصه قبرس رو تعریف می‌کنن. و اینجا رو میشه همون وسایلی که داخل شهر قدیمی سولی پیدا کردن، کشف کردن و اینجا تماشا کرد. یکی دیگه از جایی که اومدیم امروز ببینیم این سدی که پشت سر من هستش. سد کچیتکوی اینجا جایی میان کوهها و دریا در شمال قبرس، یکی از مهمترین منابع حیاتی این جزیره که در نزدیکی شهر زیبای لاپیتوس ساخته شده و نقشی کلیدی در تامین آب شرب و کشاورزی سراسر قبرس شمالی داره. اما اون چه این سد رو خاص میکنه داستان شگفت انگیز انتقال آب از ترکیه به اینجاست. آب از رودخونه‌ای در جنوب ترکیه با لوله‌هایی که از زیر دره مدیترانه عبور میکنن صدها کیلومتر طی میکنن تا در نهایت به این مخزن عظیم برسن. این سد زندگی هزاران نفر در این منطقه رو تغییر داده و حالا امروز این سد علاوه بر نقش حیاتیش به یکی از جاذبه‌های دیدنی برای گردشگران هم تبدیل شده. امشب اومدیم اینجایی که پشت سر من می‌بینید اومدیم رقص ببینیم. دستاورد. Ist dunkel, ne? Bist du kein Problem. Mach mal morgen. اینم از رقصی که ما داشتیم تموم شد. آره. تا فردا. همگی بخیر. ما الان داره هتل رو ترک میکنیم. ساعت 3 و داریم بریم به سمت فرودگاه.